خب با سلام خدمت همه جنگ پژوهان عزیز، با بروزرسانی دیگه در روز 12 اردیبهشت و 2 می در خدمتتون هستم. از واشنگتن شروع میکنیم، ببینیم تا کجا میتونیم کنیم بروزرسانی انجام بدیم. امروز اتفاقای بسیار عجیب و غریبی در جبهه های اوکراین افتاده، پس با ما باشید ببینیم چه خبر هست. و قبل از اینکه بریم سراغ جبهه ها، خب در آمریکا کاخ سفید رسما اعلام کرد که ما دیگه نیستیم و ما نقش میانجی رو بازی نمی کنیم. انشالله که هر دو طرف موفق باشن، دست از این کار بعدشون وردارن، با هم صلح کنن و اینها. گفتن البته ما کمک میکنیم، هر کمکی از دستمون برمیاد انجام میدیم، اما دیگه پرواز نمی کنیم به نقاط مختلف جهان که نقش میانجی صلح رو بازی کنیم و ما از کافی خودمون مشکل داریم. خب یکی از مشکلاتی که دارن البته مثلا همین رسوایی اخیر تو شبکه سیگنال که آخر باعث شد که تلفات بده کاخ سفید و آقای مایک والتز مشاور امنیت ملی آقای ترامپ برکنار شد. و گرچه خب کاخ سفید به طریق سیاسی سعی کرد این مسئله رو خیلی عادی جلوه بده، اما خب عادی جلوه نکرد و خب این که هر حال خیلی ها راجعش صحبت کردن و گفتن این دقیقا به همون رسوایی ربط داره که وزیر دفاع نه چندان عاقل آمریکا که این بنده خدا مثلا در حد اینکه دربون وزارت دفاع باشه واقعا هست، ایشون همه اطلاعات نظامی رو در شبکه سیگنال با مقامات آمریکایی در میون میذاره، اطلاعات محرمانه، اهداف، نوع سلاح و هر چیزی که شما لازم داشته باشید که در اون جایی نباشید، مثلا در یمن که آمریکا قرار حمله بکنه. و حالا چرا شبکه سیگنال و اینها دارن استفاده میکنن نمیدونیم، اما به هر حال آقای مایک والتز بود که در اونجا یکی از سردبیران نشریات مخالف ترامپ رو دعوت کرد و ایشون هم خیلی خوشحال و خندان ساکت یه گوشه نشست و اسکرین شات های خودش گرفت و منتشر